برنامه خدا، سلام بر شما. به برنامه نگرش خوش آمدید. برای حقیقت‌یابی هر حادثه کمیسیون ایجاد می شود. اکثر کمیسیون ها گزارش خود را برای مردم و حکومت را می کند. در بعض موارد دیده شده است که این کمیسیون ها حتی گزارش خود را با مردم و حکومت شاید شریک نکرده باشد. این که دلیل چی است در برنامه امشب نگرش به بس می گیریم. من مصطفی فیضی هستم، مهمانان من در استودیو آقای آریان خیبر، آگاه سیاسی، خانم ریحان آزاد، عضو مجلس نمایندگان، و آقای دکتر لطیف نظری، استاد دانشگاه. مهمانان گرامی، سلام، به برنامه ما خوش آمدید. خانم آزاد، میخوایم بحث با شما آغاز کنیم. فکر میکنید چرا در اکثر موارد کمیسیون های حقیقت یاب که دقیقاً مسئولیت و وظیفه شان حقیقت یابی حوادث و قضایا هستند، گزارش خود را با مردم شریک نمی سازند؟ تشکر. در قدم نخو سلام احترامات خود خدمت شما و مهمانان محترم شما و بینندگان عزیز تقدیم می‌دارم. همون رقمی که شما میاد کردین، البته از سرکار آمدن حکومت وحدت ملی ما شما شاهدی، حتی اگر بگیم صدها یا پنجا کمیسیون های بودیم که اینا ایجاد کردن در اکثر مسائل ها، ولی شما شاهد بودین که حتی نتیجه هم نداشتن اکثر کمیسیون هایشان، حتی مو ارزیابی یا حداقل تحقیق کرده بودن با دسترس مردم قرار ندادن. من میخوام میره سوال بکنم که نهادها را داریم، ما اگر مثلا کمیسیون سازی کنیم، اول خو مو نمیخوایم که سیستم درست بکنیم در مملکت، و میخوایم که سیستم ها را از بین ببریم، و حتی امی اعتماد وجود نداره در دولت، متاسفانه در حکومت، که حتی سر دستگاه یا ارگان های بسیار کلانی وجود داره که حتی اینا را باور ندارن که از خود ارگان ها باید که مسئول هست، و به می خاطرم هست چرا تحقیق انجام نمیته، یا حداقل اونا باید پاسخگو است که نمیکنه. و یک از بسی است که اینا میخواد که بیشتر یعنی سیستم سازی در افغانستان نشه و بیشتر روز خود تر کنه، یک. و دوم یعنی ایجاد کمیسیون ها دقیقاً روزگومی است برخلاف مردم عوام. دقیق. و اگر شما ببینین نتیجه از کمیسیون ها، ما میخوایم سر نتیجه از کمیسیون ها ببینیم کدام کمیسیونی که ایجاد شده در افغانستان و بخصوص در حکومت وحدت ملی نام ببرین، حتی اقل شما نام ببرین. ما خود نمیتونم باعث یک شهروند نام ببرم که یک کمیسیون نتیجه شینی بوده. و شما مثلا قضیه کابل بانگ شاهد بودین، قضیه قندوز شاهد بودین، قضیه های خیلی پشت سر هم هست که متاسفانه شما شاهد بودین و یکشان نتیجه ندادن، بلکه کسایی که بیشتر متهمین بودن اونا در دستگاه های بسیار بالا گماشته شد، و این خودش نشاندهنده از است که اینا در قانون باور نداره و همچنین در قانون اساسی باور ندارن. اگر اینا خودشان در قانون باور می داشتن، اول باید در پیش قانون اساسی تمام مردم یکسان است پیش قانون، که این نیست که اکثر کسا براءت پیدا میکنه. وقتی براءت پیدا میکنه، مردم عادی به این باور میرسه که اصلا قانون وجود نداره. اگر قانونی هم هست، تنها سر مردم های بیچاره و غریب هست، سر زورمنده اصلا قانون تطبیق نمیشه. شما گفتین اینها اصلا به قانون اعتماد ندارد، اشاره شما از اینها کیا هستن؟ من میخوایم که شخصاً شخص رئیس جمهور و رئیس اجرایه را ناخنشان کنم، به خاطر از اینکه اینا بسیار شعارهای قوی برای مردم افغانستان داده بودن. مردم افغانستان به یک امید، به یک آرزو برای از دار رای داده بودن که میگفتن که اینا اگر در قدرت بیایه، امکان داره که تغییرات بسیار جدی در سطح افغانستان ایجاد شونه، که شما شاهد از این بودین. اینا خودشان بودن که قانون ها را نقض کردن، و اینا خودشان اولین کسایی بودن که در قانون باور نداشتن. و اگر وقتی که تو در قانون باور نداری، چطور میتونی قانون تطبیق بکنی؟ تشکر. آقای نظری، میپذیرین که کمیسیون سازی در حقیقت یا در واقع در از بین بردن نهادها نقش دارد، یا بالاخره نهادها را از بین میبرد؟ موافق هستین با این گفته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام دارم خدمت شما، مهمانان گرامی حاضر در بحث و بینندگان محترم تلویزیونی شما. من فکر میکنم غیر از اینکه در تخریب نهادها این کمیسیون ها نقش داشته، یک نکته مهم دیگر هم به عنوان یک هدف راهبردی این کمیسیون ها دنبال کرده، و او فریب افکار عمومی بوده. در واقع بعد از هر حادثه ای که افکار عمومی نسبت به حاکمیت یک روند در واقع نزولی را طی میکنه و حمایت مردم از حکومت کاهش پیدا میکنه و حکومت زیر فشار همه جانبه قرار میگیره، برای اقناع و در موارد زیاد فریب افکار عمومی حکومت تلاش میکنه که این کمیسیون ها را مورد توجه و دقت نظر قرار بده. بنابراین من فکر میکنم که امروزه
دیگه افکار عمومی به این درک دست پیدا کرده که این کمیسیون ها تحت هیچ شرایطی نمیتونه منتج به یک نتیجه مطلوب شوه. به همین دلیل است که پیش از اینکه کمیسیون تشکیل شوه، افکار عمومی داوری خود نسبت به کمیسیون ها و کارگزاران کمیسیون ها داره. از این نظر من فکر میکنم شاید حکومت افغانستان در آینده به یک فکر دیگه باشه که وقتی کمیسیون سازی نمیتونه افکار عمومی را اقناع بسازه، باید یک فرایند جدیدی را مطمئن نظر قرار بده که از او طریق شاید بتونه افکار عمومی را به گونه فریب بده. این دیگر زمان کمیسیون ها به پایان رسید. حالا حکومت افغانستان دنبال رای حل دیگری است به خاطر اقناع مردم افغانستان. من فکر میکنم باید حربه های دیگه از سوی حکومت وحدت ملی به عنوان نشانه های که بتونه افکار عمومی را با خود همسو بسازه مورد توجه قرار گرفته باشه. من اشاره کردم که پیش از پیش، یعنی در مرحله کمیسیون سازی، افکار عمومی در مجموع میتونه داوری منصفانه و حتی عادلانه داشته باشه. با توجه به اینکه یک کمیسیون منتج به یک نتیجه نمیشه، دیگه در واقع امو قضیه چوپان دروغگو میشه که هر بار که حکومت بحث کمیسیون مطرح میکنه، مردم افغانستان باورش است که فقط به منظور فریب افکار عمومی و به منظور از اینکه در واقع انتقادات را خاموش بسازه نسبت به حکومت، رهبران حکومت وحدت ملی تلاش میکنه که کمیسیون ها را مورد توجه قرار بده. اما من باورم است که حکومت افغانستان به تدریج داره با کسری مشروعیت غیر قابل جبران روبرو میشه. اگر در واقع اصلاحات جدی در این حکومت به وجود نبیاید، برداشت من است که مردم افغانستان نه تنها به این کمیسیون ها اعتماد نخواهد کرد، که در واقع تمامی فرایندهای حکومت وحدت ملی را از بنیاد با چالش روبرو خواهد کرد و این میتونه برای ثبات افغانستان و برای آینده افغانستان بسیار خطرناک ارزیابی شود. یا در جهان کشور دیگری هست که به اندازه افغانستان در پی هر حادثه کمیسیون ایجاد کنه تا بالاخره کمیسیون ها به نوع از آن از طرف مردم کشور رد شود؟ ببینید، همان گونه که در جهان شما مدل را کمتر میتونید پیدا کنید که یک حکومتی در فساد حائز مقام شود و در تولید مواد مخدر رتبه کسب کند و در سرکوب شهروندان خود و در بی‌عدالتی در واقع مقام احراز بکنه و در ناامنی‌های گسترده و مافیای فساد رتبه جهانی داشته باشه، بنابراین چنین مدل را شما در دنیا به حد اقل یا انگوش شمار میتونید. حالا بیاره میشه مشخصا بالای کمیسیون سازی ها. به همین دلیل است که من میخوایم میره تعمیم بدیم به بحث کمیسیون سازی. ببینید، حکومتی که بعد از 2 سال تازه میتونه کابینه خود تکمیل بکنه، هنوز متاسفانه تکمیل نشده. خب چون به صورت حد اکثری ما با یک فرایند خوشبینانه قضاوت کردم، بنابراین حکومتی که هنوز نتانسته تذکره الکترونیکی خود را بعد از سالها جنجال به یک نقطه مطلوب برسانه، یا کمیسیون اصلاحات نظام انتخاباتی ایشان هر روز با دوسیه ها و فرایندهای جدید و نامیمون مواجه میشه، از این حکومت ما چی انتظار میتونیم داشته باشیم که در مرحله کمیسیون سازی واقعا حقیقت ها را آشکار بسازد؟ برداشت ما ایست که حکومت اگر از نظر ساختاری تغییر نکنه، چون این بحث مطرح است که بعد از چند ماه ممکنه حکومت حتی مشروعیت سیاسی خود را از دست بده، چون مشروعیت قانونی و حقوقی که نداشت، مشروعیت سیاسی هم از بین بره. بنابراین در واقع سرنوشت سیاسی مردم افغانستان میتونه به گونه رقم بخوره که یا بحث جدیدی در ارتباط با استقرار حکومت مطرح شود و یا اینکه در واقع یک تغییر بنیادی و راهبردی در ساختار حکومت افغانستان باشد. تشکر آقای دکتر. آقای خیبر، در موجودیت نهادهای مسئول چه نیاز است که حکومت افغانستان میاد در پی هر حادثه کمیسیون حقیقت‌یاب ایجاد میکنه؟ به نام خدا، سلام علیکم خدمت شما، خدمت دوستان محترم و خدمت تمام دیدگانتان تقدیم میکنم. من فکر میکنم که بعد از تدویر پرخانه بن، کسای در ساختار حکومت دولت افغانستان جا گرفتن کنا هیچ تعهدی به مردم افغانستان و منافع ملی افغانستان نداشتن. شما دیدین که کسانی که داد است، وعدت بلی داد است، انسانیت داد است، شرافت و این آن میزنن تا دیر دستاشون به خون مردم آغشته بود و تا کلا در
ساختار دولت افغانستان فعلا حضور داره. حسن ایجاد کمیسیون بعد از هر حادثه فکر میکنم گلزدن به احسان نامه است. اینا میخوان احسان نامه را گل بزنن و ما دیدیم که پیامد ایجاد کمیسیون ها جز مصارف به حد حصر که هم از بودجه مردم افغانستان است. از خون مردم افغانستان میمکن دیگه کوش پیامد نداشته و اکثرا در راس کمیسیون ما میبینیم کسایی هستن که خودشون ناقض القوه بشر هستن و هیچ تعهد ندارن و خودشان میخوان که جنجال و گدودی باشه که به خاطر بقای خودشان اونا همیشه میخوان که یک هرج و مرج یک جنجال دیگه باشه و هیچ وقت در طول بعد از پرخانه بنبار تاکید میکنم تا امروز که دولت به اصطلاح جمهوری اسلامی هست ما شاید ایجاد 84 کمیسیون بودیم هیچ کمیسیون اطلاع نتایج کار خود بسام مردم افغانستان به نرسانده. مردم افغانستان هیچ خبر نیستن کی چی میکنه. اکثریت مشاورین رئیس جمهور هست که در ما بسیار یاد میکردیم تمسخر میکردیم مشاورین رئیس جمهور کرده و ما دیدیم که حالا جناب دکتر صاحب اشرف غنی هم سیل بزرگ از مشاورین تعیین میکنه و هم کسایی که کم دستاشون بخون مردم افغانستان ناقشته هست کسایی که دستن ناقض حقوق بشر هستن جنایتکار جنگی هستن کسایی هستن که حداقل سواد ندارن در غصب املاک عامه در جایدادهای عامه یا مستقیما سهیم هستن کسایی را که دکتر صاحب اشرف غنی در طول کمپین انتخاباتش ما چرا برای دکتر صاحب اشرف غنی رای دادیم به خاطر اینکه قانون تطبیق شوه به خاطر تطبیق قانون اما عملکرد چی است عمل کردشان هیچ صفر در صفر ما بسیار توقع داشتیم از جناب دکتر صاحب اشرف غنی ما خودم به خاطر بعضی که حداقل قانون تطبیق بتونن که پای جنایتکارا رو به مقام ملی و بین المللی بکشه از خاطر ما رای دادیم ولی توقع نداشتیم که جنایتکارا پس اومد در ساختار دولت افغانستان ما مقام صاحب مقام و جای شون و بسیار متاسف هستم به این خاطر همین ترکیب کمیسیون را گفتم ببینید شما در میهر که حادثه که میشه که کمیسیون کسایی را یاد پس وظیفه میتن که اونا دخیل بودن در اون موضوع مثلا حادثه جنبش روشنی را ببینید کسایی رو باز چی کردن که و نه و از اونها این مسئله رو باز گل بزنن و به نفع دولت تغییر بدن من خیلی متاسف هستم در کل مردم افغانستان اعتماد خدا کاملا بر رجال ساخت کمیسیون ها کاملا از دست داده هیچ مردم دیگه اعتبار به دولت ندارن بله آیا نیاز است که در موجودیت نهادهای بالاخره مشخص نهادهای مسئول در بدنه دولت افغانستان یک کمیسیون مشخص دگام ایجاد شود به خاطر قطعیابی نه خیر به هیچ وجه نه به هیچ وجه وقتی که نهادها باشن نهادها هم خودشون مسئولیت دارن باید جوابگو باشن پیش مردم افغانستان ایجاد کمیسیون چه ضرور است بازم براتون میگم در درون ساختار دولت افغانستان کسایی هستن که علی یک دیگه توطئه میکنن ما همیشه با صراحت گفتیم یک بار دیگه براتون میگم مثلا ما یک مثال میتیم در وزارت امور داخلی جمهوری اسلامی افغانستان وزارت داخله کسایی هستن از مقامات بسیار بلند پایه از شخص وزیر براتون میگیرم که در مقابل قماندان امنی کابل توطئه میکنه همیشه ببینید ما به اسناد براتون میگم که از قضیه قتل فرخنده تا به امروز اکثریتا حداقل 50% توطئه ها در مقابل قماندان امنیه است قماندان امنیه به مقابلش توطئه میکنه قماندان امنیه را بدنام بسازن و به احسان عمر ارتبر رهنمایی میسازن که کلی در مقابل قماندان امنیه کابل شده در حالی که تو نیست و باز میخوان که یک آدم غیر مسلکی بی سواد بی منطق و دزد رهزن بیان قماندان امنیه کابل بسازن ببینید این در درون ساختار دولت توطئه است مشکل دست کجاست که در یک حکومت مشخص واحد دو ساختار است رئیس اجرایی رئیس جمهور نفرای رئیس اجرایی مقابل افراد رئیس جمهور توطئه میکنن و همچنان بلکس یعنی مقسم بسیار مشکل است حکومت دو سره و ما امیدوار هستم که بعد از تکمیل شدن دو سال ما به طرف قانونمند شدن بریم و دیدیم ما چقدر باورمند هستیم دید ما مثبت است ما میخوایم که بازم میگیم که هر مثلا ساختار حکومت افغانستان باید قانونی شود تا فعلا هم ریاست اجرایی افغانستان نه تنها پیش ما بلکه پیش تمام مردم افغانستان اصلا مشروعیت نداره و این به اساس جانکری پیش آمد بدبختانه خدا کنه که این دفعه جانکری دیگه مداخله نکرد امور داخل تشکر حالا ما آزاد توطئه علی هم دیگر در داخل نظام افغانستان بالاخره بقید آقای آریان یک امر معمول شد شخص را که رئیس اجرایی معرفی میکنه توطئه از طرف شخص رئیس جمهور برش صورت میگیره و شخص را که رئیس جمهور معرفی میکنه توطئه از طرف رئیس اجرا فکر میکنید با این سرنوشت و با این منوال سرنوشت مردم افغانستان به کجا خواهد کشانیده شد تشکر ما فکر نو مینا تا نوز کنوز است حتی مردم افغانستان را به گروگان گرفته و نتونستن حتی کوچکترین دستاورد از نار شما نشان بدن که برای مردم افغانستان چی کردن و کسایی که دم از دموکراسی و آزادی بیان و چیزا میزدن شما شاهدی
تظاهراتی جنبش روشنایی بودن که حتی امینا بودن که تمام اکثر تلویزیون‌ها را کوشش کردن که پخش نکنن و حتی نیروهای امنیتی بودن که مانع از نشدن که کسایی که میرفتن داخل شدن نماندن و همچنین کوشش کردن در داخل جنبش با اینا حداقل کارهای استخباراتی بکنه و خود حادثی سابق را بیشتر ترجیح دادن تا این که حداقل بیا به خواسته های شهروندای خود پاسخ بگه. با فکر نم آقای غنی اگر به پاسخ بگه به صداهای شهروندای خود اصلا با فکر نم وظیفه‌شان هست و این خودشان آقای رئیس جمهور کلان میکنه، در حالی که رئیس جمهور کوشش کرد که بسیار از داخل اینا را بعضی ها را قناعت بیتیه و کوشش کرد که پول مصرف کنه و کوشش کرد معامله صورت گیره بله با یک نحوی کوشش کرد که کلاگی را با یک نحوی چوب بسازه، که در حالی که رئیس جمهور کور خواندن مردم افغانستان، مردم چند سال پیش نیست، مردم آگاه هست و تا قطره خون به خواسته های خود ساده خود بود و رئیس جمهور باید بفهمانی را که قدرتشان دهی هست که مردم با خود داشته باشه. ببین مشخصا به پاسخ توته علی هم دیگر در داخل نظام افغانستان من میخوام که روی زمین به اشاره بکنم امر رقمی که در داخل جنبش اینا کوشکت حادثه بکنه و همچنین در داخل نظام هم و هر دو شخص من میخوام با جرأتی رو بگویم که اینا نه بلکه رهبرای مردم افغانستان هست، بلکه اینا رهبرای هنوز هم قومی بسیار کوچک خود هست و ما نمیتونیم بگویم که استا قومات اینا از فامیل خود نبرآمده. ما میخوایم بگیم که اینا با برخورد خود طور نشان دادن که تنها رهبرای فامیل خود هست، نه مسئول در مقابل مردم افغانستان. برخوردشان در حکومت طوری بوده که شما ببینین از لوی قندار شما کی در قدرت دارین. فرض بگیریم، ما میخوایم یک مثال بزنم، و آقای غنی هم از لوگر نمیبره و آقای عبدالله هم از پنشیر نمیبره. آیا واقعا اینا مسئولیتشان تنها پنشیر یا لوگر هست؟ یا کوشش میکنه که اکثر پست های کلیدی را و مهم را یا برای لوگر بده یا برای پنشیر. واقعا جای تاسف هست، اینجا تمام مردم افغانستان هست، اینا باید تمام را از یک دیدگاه ببینه. اینا پدر معنوی مردم افغانستان است، مسئولیت چی بسیار کلان هست که شما شاهد هستین که اینا مسئولیت های خود نمیبینه. اینا اصلا مردم افغانستان اینا با بحران برده. جوانای ما در رأس کمیسیون از کیا قرار میگیرن؟ در رأس کمیسیون هم کسایی را اینا قرار میده که خودشان حتی دمو گیمی هست که دمو توتیه یا حداقل شریک هست و اینا کوشش نمیکنه که نهادهای واقعا سیستم ایجاد بکنه. و ما میخوایم دموکراسی را در افغانستان نهادی نبکنیم. ما با این کمیسیونهایی که خیال جور میکنیم و هم به نتیجه میمونه، ما دموکراسی را با چالش میکشانیم. و اگر اینا واقعا به دموکراسی باور داره، برای مردم اگر اومده، اینا کوشش نکنه که دموکراسی را با چالش ببره. و همچنین هم رقمی که استاد یاد کردن، اینا کمیسیونی حتی انتخابات را باید برای افغانستان اولویت داشت. انتخابات حتی اینا باید انتخابات را در سر وقت برگزار میکرد. شما شاهد بودین که برگزار نکرد. چرا برگزار نکرد؟ به خاطر از اینکه به یک نحوی کوشش بکنه که انمی با انمی پارلمانی که هست جرامت بکنه و روز خود تیر بکنه و چشم در چشم مردم خاک بزنه و نخواستن که نمایندای اصلی مردم بیایه و اینا رو نظارت بکنه. چون اینا واقعا تمام کشور رو به بحران بردن. از نگاه اقتصادی بیا تو ببین که در کجا هستیم. ولی در اونجا بازم نقد بر شما وارد میشه با توجه به این مسئله که با شما فرمان رئیس جمهور به خاطر اصلاح نظام انتخاباتی رد کرده. من میخوام دمی بیم قدرت را اینا چی کار کردن؟ سر کسای مجاهدین سابق جنگ سالارها و چکادارهای قوم تقسیم کردن و اکثر کوشش کردن که آقای غنی و آقای عبدالله به یک نحوی به یک چی قومی یا فامیلی تبدیل شده و اینا در حالی که مسئله چی بسیار کلان است. و ما میخوام مشخص روی فرمان بیایم. امر رقمی که ما پیشتر یاد کردم که اینا در پارلمان زد و بندای خود را کردن، میخوای امی پارلمان باقی بمانه. اصلا در پارلمان وقتی کاندیدای خودشان میگره به این معنی است که اینا جرامت کردن و مردم افغانستان هست که باید نمانه و ما آرزویم از مردم افغانستان آگاهی است که این قضیه حکومت با مجلس است. پر میشه مردم باید از بیخ گلو از اینا بگیره و نمانه که ما را با چالش ببره و نمانه که دموکراسی که ما با خون دل و با خون شهدای ما تشکیل شده اینا ایره پایمال بکنه و اینا زیر سوال بره. من فکر می‌کنم که در اینجا بحث مهم مردم هست و مردم باید دیگه نمانه از بیشتر که با سرنوشت ما معامله شنه و دو نفر بیا ما را بگیره و گان بگیره. آیا کمیسیون سازی در پامال کردن دموکراسی از در افغانستان تا بنوس که نتیجه ندادن؟ بله. چرا ما به سیستم ها مراجعه نمیم؟ چرا ما مثلا سیستم ها را روش نمیتیم؟ چرا نهادهای عدلی و قضایی ما را به جایی که ما بیم به مصرف بکنیم سر کمیسیون ها، چرا نهادهای عدلی و قضایی را تغییرات جدی نمیاریم؟ چرا نهادهای عدلی قضایی را باور نمیکنیم؟ چرا اینا را ما بیشتر مشروعیت نمیتیم؟ چرا اینا را ما بیشتر قوی نمیکنیم که میایم هر روز کمیسیون سر کمیسیون، کمیسیونایی که اصلا هیچ نتیجه نداشته و مردم را روز به روز به این نظام این کمیسیون ها به باور کرده و حتی تا
حتی انمی نظام همقدر نفهمیدن که انمی کمیسیون ها جز از یک فاصله مردم را با دولت ایجاد بکنه، به اعتمادی را بیشتر بکنه، دیگر بیشتر از این تصور نداشت. آقای دکتر، چرا حکومت افغانستان نهادهای قضایی و بالاخره عدلی و قضایی را سپورت یا بالاخره حمایت نمی کند که میاد دست و تصمیم برای تشکیل کمیسیون های حقیقت‌یاب میزند؟ خب علتش واضح هست، چون اگر نهاد عدلی و قضایی مستقل بخواه عمل بکنه و در واقع کمیسیون ها به عنوان یک آلترناتیف ساختاری مناسب جای زور نگیره، احتمال ای که در واقع حکومت به گونه به محاکمه کشیده شوه و کارگزاران حکومت مورد بازخواست قرار بگیره و برای مردم افغانستان افشا شوه همچنان وجود داره. به این دلیل است که استقلال دستگاه عدلی و قضای افغانستان هم متاسفانه با ایجاد نهادهای موازی در حال حاضر زیر سوال قرار گرفته و یک چالش بسیار جدی هست. کمیسیون سازی دقیقاً ایجاد نهادهای موازی است. دقیقاً من اشاره کردم که به عنوان نمونه در نشست وارسا، در آستانه از اون نشست، اینا سعی کردن که یک دستگاهی را مطمح نظر قرار بدن که یک نوع موازی با دستگاه عدلی و قضایی یا سارنوالی افغانستان ارزیابی میشد و علتش هم این بود که در اون نشست اینا بتونه قناعت جامعه بین المللی رو فراهم بسازه، ولی ما شاهد بودیم که بعد از او دیگه این نهاد نه کسی را محاکمه کرد، نه پرونده زور را بررسی کرد و نه تانست در واقع بازتاب دهنده صدای اکثریت خاموش مردم افغانستان باشه. بنابراین من فکر میکنم که حکومت وحدت ملی متر که پیشتر من اشاره کردم از نظر ساختاری داره با یک بنبست استراتژیک روبرو میشه، هم در بحث دستگاه عدلی و قضایی و مبارزه با مفسدان اقتصادی و مالی و هم در ارتباط با فاصله گرفتن از مردم افغانستان به خصوص نسل جوان افغانستان. امروز ما شاهد هستیم که صداهای اعتراضی میلیون ها جوان افغانستان علیه از حکومت بلند است و این حکومت خود را محصور کرده به چند تا تاجر قومی و چند تا ناقض حقوق بشر و چند تا زورمند. این مفهومش است که یک گسست بسیار جدی بین مردم افغانستان به خصوص اکثریت مردم افغانستان را که نسل جوان تشکیل میده به وجود آمده. دقیقاً نقش کمیسیون ها و کمیسیون سازی در این گسست بالاخره در دوری مردم با حکومت چه میباشد؟ بسیار جدی هست. ببینید وقتی که بی باوری نسبت به حکومت در ذهنیت های توده ها و مردم افغانستان شکل می گیره، برایند از او فقدان مشروعیت حکومت می باشه. بنابراین حکومتی که پشتوانه افکار عمومی را با خود نداشته باشه، او نه در حوزه دیپلماسی می تانه موفق باشه و نه از حاکمیت ملی، استقلال سیاسی و تمامیت ارضی خود می تانه دفاع کنه. نمونه از او ما در این حکومت مشاهده می کنیم. هلیکوپتر یک کشور خارجی می آید، هیچ مشخص نیست، بعدن رسانه های بیگانه اعلام میکنه که یک شهروند روسی بوده، چند شهروند پاکستانی بوده. این چی رو نشان میده؟ این نشان میده که در واقع هستن حکومت فلسفه وجودیشان زیر سوال قرار گرفته. وقتی که از منافع مردم نمیتونه حمایت بکنه، وقتی که نمیتونه به مطالبات مردم رسیدگی کنه، وقتی نمیتونه بهبود در وضعیت اقتصادی و معیشتی مردم افغانستان به وجود بیاره، امنیت مردم افغانستان روز به روز به مخاطره میفته، مفهومش است که فلسفه وجودی چنین حکومت زیر سوال قرار گرفته. به همین دلیل است که بحث تغییر مطرح میشه و امروز صداهای منتقدان و مخالفانی که مطرح میشه که بعد از دو ماه باید یک تغییر جدی در حکومت شکل بگیره، این ناشی از است که این حکومت در وظایف خود کاملا ناکام بوده، در حوزه سیاست خارجی ناکام بوده، در عملکرد اقتصادی خود ناکام بوده و در حوزه اصلاحات سیاسی و اجتماعی هم نتونسته قدم‌هایی را برداره که مردم افغانستان انتظار داشته. یک از اون نمونه‌ها میتونم این بحث کمیسیون سازی باشه که هیچگاه این کمیسیون‌هایی که تحت نام کمیسیون حقیقت‌یاب مسمى شده نتونسته حقیقت‌ها را برملا بسازه و مردم افغانستان قانع بسازه. تشکر. بنده‌های عزیز وقفه داریم، پس از وقفه برنامه نگرش همچنان ادامه داره. سلام مجدد، به ادامه برنامه نگرش خوش آمده. تقای خیبر، واقعا در بعض موارد و در بعض فعالیت ها و در بعض از کارهایی ده که مردم افغانستان راه اندازی میکنن، حالا مشخصا برای جنبش ها، به جنبش روشنایی راه اندازی کرد
مظاهره را در اونجا واقعا خادستا و بالاخره اشخاص نظامی و کسانی که در استخبارات کار کردن و معامله های صورت گرفت. یک خوب بدون یک مسئله را تصیب بسازم و دین رسالت ایمانی وجدانی است که خواد خدمات اطلاعات دولتی افغانستان یک ارگان کشفی استخباراتی او دور بود با شرفترین، با عزتترین، پاکترین و وطنپرستترین مردم ها در خواد کار میکردن. اونا وظیفه امنیت افغانستان به عهده داشتن. خواد هیچ وقت مردم افغانستان بیان خود جنگ ننداخت. خواد هیچ وقت به مردم افغانستان، به ناموس مردم، به مال مردم تجاوز نکرده. خواد همیشه مدافع واقعی مسئله اولیای مردم افغانستان بود. و باز به صراحت باید بگویم که خواد اگر در قلقم دشمنان مردم افغانستان، در قلقم مزدورای قومی و مزدورای اسلام آبادی اگر دست بالا داشت، واقعا افتخار مردم افغانستان. ما واقعا با خواد افتخار می‌کنیم. هر خادس واقعا شخصیت بسیار بالا بود. این مسئله را باید یادم کنار بگذارم. بسیار فکر میکنم که مسئله بسیار در طول بعد از سقوط حاکمیت جمهوری افغانستان و به قدرت رسیدن دزدان و غارتگران بعد از سال 1371 بسیار به خواد تبلیغ شده و خادستا فعلا در ساختار امنیت ملی افغانستان بسیار کم حضور دارن و بسیار با وسایل بسیار اندک کی باید تصحیح شود. مشخصا بین بالای ریاست امنیت ملی و دیگر نهادهای کشفی اونو واقعا در معامله های صورت گرفت و بالاخره معامله های را انجام دادن با کسانی که در جنبش روشنایی بودن تا خواست مردم افغانستان برآورده نشود. سعی کنید که خواسته جنبش روشنایی خانم آزاد بله اشاره کرد، بخش از مردم افغانستان هستند و این حق قانونی از این است که از منافع خود باید دفاع بکنن و برن به کوچه ها با در قانون تسجیل شده این مسئله را هیچ کس رد کرده نمیتونه. اما بعضی مسائل مثلا دولت افغانستان بارها گفته که ما مثلا جنبش روحانی قبلا هشدار داده بودیم که کدام حادثه رخ میده. اینا ببینید در وقتی که انفجار رخ میده جنابان معظم و مکرم و متحرک هر روز گلویشان پاره میشه با وقتی که داری قوم به گردن گرفتن جوانا رو رها میکنه کلشان. احمد بیزاد چی شد؟ همه میشناسیم چهره ها را، هیچ ضرور نیست که بالای کس تبصره بکنیم کی چی کده، کی جو سی کی دو میکنه. همه چهره ها و مبرهن و ویداسته. اینا چی شدن؟ در کجا رفتن؟ جوان های بیچاره را جلا کردن و همیشه وسیله ساختن مردم افغانستان پیش میکشن. ببینید بازم براتون میگم که اگر اسناد و مدارک شواهد در زمینه هیچ نیست که دولت افغانستان تطیو گل احتمالاً اگر اسناد پیش کشیده میشه بفرمایید اسناد پیش بکشن. این بسیار خوب است که مردم افغانستان بفهمه هویت اصلی و چهره و غایون های دولت افغانستان و جمهور باید مردم افغانستان باید افشا بسازیم. این وظیفه ایمانی و انسانی نه تنها اعضای جنبش روشن از هر کسی که خود بعد اقل افغان میدانه این مسئله رو باید تر بسازه. ما فکر نمیکنم جنبش روشنایی به هر حالش ببینین مسئله جنبش روشنایی حل شده بود گفتن در مسئله تکنیکی به نمیریم که چی کردن، ولی در کل ما یک سوال دارم از رهبرای جنبش روشنایی کجا بودن در وقت انفجار؟ چرا ده دقیقه پیش از مسئله منطقه را ترک میکنن؟ این خودش یک سوال است، باید اینا جوابگو باشن. ما مثلا مردم افغانستان توقع داشتن که به تعقیب انفجار یک روز بعدش آوازه شد که رهبرای جنبش روشنایی قبلا دولت هشدار داده بود که حادثه رخ میده شما متوجه باشین، هیچ یعنی امنیت عام تام گرفته نشده بود. نمیشدم در تک مواقع ببینن که وقت انتحاری بسیار مشکل است در کشور پیشرفته اجازه بدین. مردم افغانستان توقع داشته که احمد بیزاد دیگه به محکمه کشانده شوند از یا پرسپال شوه. اما بدبختانه اینا نوزم با مو مسئولیت پارلمانی شنم. فکر میکنید که کمیسیون حق خطیاب کار کرده بتانه تا بالاخره حق خطیاب و حق خطا را برای مردم افغانستان بیان کنه؟ حقیقت و وایداست مبرهن است، هیچ ضروری نیست فقط گل زدن مردم افغانستان است، فقط گل زدن اسهان هم است. کوکه بفرمایید اصلا همین بند دور نمیرم از قتل فرخنده رو. ببینید کمیسیون حق خطیاب چی کرد؟ ببینید نمونه جناب صاحبای که بزرگترین جنایت تاریخ تاریخ مردم افغانستان جنایت نشده بود در قلب کابل اینا انجام دادن چی شد؟ اون و آیستاز خبر بشیم که آیستاز الان هیچ کدامش به اعدام برابر شد کدامش شد عمر خید عمری بالاشون بر اون جنایت کرای عرفوی جنبش روشنایی عین گپ هسته، عین گپ هسته. به خدا برتون به همین مشخصا نفرایشون پیدا هم شوه که توطئه کرده بود و دی دولت دی جا ببینید ملا دروغوز دی دولت ملا دروغگوز بفرمایید ملا صاحبا شورای علما بشنوین اونو محکمه اون سنن ولی ملا دروغگوز قاضی راشید پاسبان دزد است دای تیگالت مردم افغانستان چی توقع داشته باشه؟ پس شما توقع ندارید از این حکومت؟ ما با وزیر حکومت ببینن ما با احترام که به شخص رئیس جمهور واقعا نیت پاک داشت برمان، ولی چهار دورش رئیس جمهور کسایی هستن که اونا تمام طول زندگی ننگینشان علی منافع ملی افغانستان قرار گرفتن. بیشتر یاد کنن رهبران مثلا جناب دکتر سب اشرف غنی از لوگر نمی برای جناب عبدالله از پنچه نمی برای کل رهبرای تیکه دارای قومی نمی قسم. اگر بریم گلبدین حکمتیار از ایته خانی خود نبرامد جناب محقق و خلیلی و دیگه شان از ایته دایزنگی نمی برای این مشکل مردم افغانستان داره.
به یه نبود یا عذاب ملی و دموکراتیک که واقعا رو فراگیر باشه. یعنی این مسائل پیش اومده، تیکه‌دارای قومی پیش اومده که به نام از قوم یک به نام از قوم یک و کلی در اصل دزد، رهزن، جنایتکار، وطن فروش، خاک فروش، کسایی هستن که هر کدامشون با منافع بیگانه کار میکنن. کلی ما میفهمیم این عذاب که عذابکای قومی که جور شده با کی کار میکنه. همگی مردم افغانستان میفهمه چرا یک بار دیگر به خود به چه مردم افغانستان ما خاک باشیم. شکر خانم آزاد. حادثه دمزنگ مشخص است، بالاخره نیازم به کمیسیون حقیقتیاب ندارد. اشخاص، افراد، کسایی که رهبری میگردن و همگی بالاخره اونجا مشخص شده که آقای خیبر گفتن کجا مشخص است که کی متهم است، کی انجام داده بود. موافق هستین با این؟ و شما شارم کردین که خاد و جیاست امنیت اینا گفتن هیچ نور نقش حکومت افغانستان در بسیار ببخشید، ما احترامی که به برادر محترم ما دارم و بسیار غیر عادلانه قضاوت کردن و ما مکتوبی را داریم که حتی 72 ساعت پیش ما امر تظاهرات را گرفته بودیم و حتی امی قماندان امنیه و حتی رئیسی امی گورنازیون امی آمده بودن. ما یک از کسایی بودیم که خنزمینا جلسه داشتیم و اینا گفته بود از ما خواهش کردن که شما در راه را انتخاب کردین و شما لطفا یک راه را انتخاب کن که حداقل ما امنیت چونه با درستی گرفته بتونیم، که شما شاهد بودین که ما اگر اعلامیه هم ندادیم ما فقط یک مسیر انتخاب کردیم و از یک مسیر آمدیم که مسیر دائم زن بود. ما البته این را چی کردیم؟ من مشخصا برای کسایی را که هوادارای خود فهماندیم، هوادارای ما تمامش مشخص از یک راه مشخص در بدن بود. ما ببخشید میخوایم که میره بیم سرش برادر عزیز بون که ما بیم سر نقطه و وقتی که ما آمدیم تظاهرات کردیم و بسیار تظاهراتی شما شاید در طول حتی فکر میکردیم که در افغانستان نباشه. مردم افغانستان با گل ما آمدیم، نیروهای امنیتی خود استقبال کردیم و حتی کوچکترین اتفاق نفتید و وقتی که آمدیم فقط دو را باقی مانده بود در دیگر جای و حکومت میتونه که کانتینرها را بالا بکنه و امنیت خود بگیره و امنیت شهروندهای خود نگیره و حتی دو سرک باقی مانده بود که سرک کوچه سنگی بود و سرک دارالامان. آیا 20 عسکر یا 20 پلیس اگر اونجا می بود آیا انتحاری داخل شده میتونست؟ و این سلنگاری مستقیم دولت افغانستان است و اینا اشاره کردن که رهبرای جنبش کجا شدن. آقای امید یک از رهبرای جنبش بود، امروز در 400 بستر زخمی هست و شما خبر دارین یا ندارین؟ و حتی کسای دیگه ای را که مثلا اینا یاد کردن کلگیش در مو صحنه بودن و امکان داره که بعضی هاش مثلا برابر کرده انتحاری، بعضی هاش حتی اینا آرزو داشتن که آقای بهزاد هم باید بره یا کسای دیگه. ما فکر نم آقای بهزاد بسیار صادقانه در کنار مردم خود استاد شد، ما باید چیم پوشی نبود کنیم و رهبرای دیگهش. و حتی ما فکر میکنم حادثه دمزنگ مشخص است که کیم مشخص بود باز به کمیسیون ما میخواییم میره بگویم که به شهدای ما توهین نکنین. برادر عزیز گفتن که اینا مردم را احساساتی کردن آوردن در صحنه، کسایی شهید شدن که ماستر است، دکتر است، وارا کسی نمیتونست که احساساتی کنه و اونا به مو ظرفیت رسیده بودن و خودشان آگاهانه آمدن به خاطر حق طلبی خود. آیا باید چنین برخورد میکرد حکومت؟ آیا حکومت سلنگاری نکرده و امروز کمیسیون کسایی را درست کرده که ما حتی بالای از اونا ما شک داریم؟ شک به این معنا که اونا سلنگاری کردن، وظیفه خود را انجام ندادن. اونا باید در محکمه، باید محکمه میشد. آقای غنی او را آورده در رأس کمیسیون حقیقت‌یاب مانده یا در او عضو کمیسیون کرده. آیا شما از کسی که خودش متهم هست، خودش هم مثلا خیاط باشه و هم بدوزه و هم بدوزه و هم چی کنه، هم ببره، آیا شما باور دارین؟ و خودشان چی رقم خود میتونه مثلا محکمه بکنه؟ تشکر. خودشان نتیجهش معلوم هست و نتیجه از کمیسیون برای مردم افغانستان معلوم است و شما شاهد بودین که خانواده شهدا حتی کنفرانس مطبوعاتی گرفت و بسیار با صراحت خواست که ما این کمیسیون را قبول نداریم و به خاطر از این قبول نداریم که ما شک داریم بالای از امی کسی بوده که مثلا امنیت ما را نگرفت، این کسی بوده که اتفاق افتاد. چرا اینا مسئول هستند؟ به جایی که اینا پس میشدن اینا را در کمیسیون آوردن که خود تحقیق بکنه. ما فکر میکنم که خواست جنبش روشنایی مشخص است و دولت باید خیلی از کمیسیون بین المللی و ملل متحد که حداقل کسی بی‌طرف به این قضیه را بی‌طرفانه بررسی بکنه تا اینکه حداقل مردم افغانستان یا خانواده شهدا مطمئن شوه که واقعا رسیدگی صورت گرفته. و ما به این کمیسیون دست نشانده رئیس جمهور به هیچ عنوان باور نداریم و خودشان کسایی هستند که متهم است. چرا توهین میکنین بر قربانیان حادثه دهمزنگ؟ در حال کنه خود ماستر بودن، خود
بالاخره لسانس بدن اونا رو کسی نمیتونه احساساتی کنه. به هیچ وجه نه، به هیچ وجه برداشت وکیل صاحب کاملا غلط است. هیچ گاهی توی نکردیم، اولین صدایم که بعد از مواد صاحب بلند شد فکر میکنم ما بودیم. این ما بودیم که به خاطر دفاع از حقوق مشروع مردم افغانستان که هزار قوم ارتباره که باشه. خوشبختانه ما مودید چپ که داریم این مسئله پیش مطرح نیست که کی از کجا هست. ما هم مردم افغانستان باید انسان میشناسیم. هیچ وقت قومی نشدیم دیگر آواره که به خاطر منافع یک قوم مبارزه میکنیم، به خاطر منافع یک مذهب خاص مبارزه میکنیم. هیچ وقت دیگه نبودیم. ما افغان هستیم و با همیشه بولیدیم. اگر اجازه بدین ببینین، گفتم اینا خو میگن اگر در طول مسنده مسنه اگر احمد خان بهزاد اونجا حضور می داشت، ما نمی در رسانه برتان بیخی کاملا متهم امیر در محکمه می کردیم. هیچ نبود اونجا. ببین یک ذوالفقار امید اونجا حضور داشت، دیگه همه از یا رفتن. ببینن اینا در بین خود اینا جور نیستن. کسی که برای جمهور توهین کرده بود، ببینن او در فیسبوک کل مسئله مطرح ساخته. ضرور نیست که بر ما پیچمان نمونه و هیچ وقت نمی خواهیم که یک قوم یک برادر ما که خون ماست و را بین خود به مسائل مطرح به خاطر نام کشیدن خود به نام ما برای در بین خود یا تفرقه ایجاد. بازم براتون میگم ما با عنوان یک چپگرا کسی هستم که کل زندگی خود به خاطر آرمانای خود ما پیش ما هزاره تاجک ازبک پشتون ترکمن هیچ اصلا هندو هیچ فرق نداره، کلش برادر ماست و هیچ ما اکثریت اقلیت هیچ وقت مطرح نساختیم. همه مردم افغان کس که در این جغرافیا زندگی میکنن صاحب اصلی از این مملکت هستن. ببخشید احترامی که با برادر ما دارم و اینا میگن که ما توهین نکردم، ما فکر میکنم خود شما اشاره کردین و جنبش خدا کنه که بشور مردم سیاسی مردم افغانستان ببینه شور سیاسی مردم افغانستان که بالا رفته باشه که بلگفت احمد بهزاد نمیکنه. بسیار اتحاد قوی داره جنبش و با مو اتحاد محکم سات هست. و یک چیز ما میخوایم اشاره بکنم که برادر محترم، اگر امروز صدای ما خفه میشه سبا نوبت شما ها هست، اینو بفهمین. اگر امروز صدای عدالت خواهی مردم ما خفه میشه سبا نوبت شما هست. و اگر شما در کنار ما ایستاد نشوین و بین شما هم کوشش بکنین که باسی دیگرا گندم بریزین، ما فکر میکنم که روز شما از روز ما بدتر خواهد شد. مردم افغانستان باید بفهمه. آقای نظری، یک نقطه که مردم افغانستان و یک تعداد از مردم افغانستان و یک تعداد از کارشناسان داره تی است، میگن کسایی که در کمیسیون ها معرفی میشن به خاطر حقیقت یابی، البته کسایی که بالاخره جانب مقابل می باشد، در اخیر روز یا اینا با حکومت معامله میکنن و به نوع از اونها خوان یک چیز میشود از حکومت. موافق هستین با این گفته؟ متاسفانه مشکل افغانستان است که کسانی که حتی منتقد حکومت یا مخالف حکومت هست، اکثر از اینا وقتی که به قدرت میرسه دیگه صدایشان خاموش میشه. یک مشکل بوده که حتی در جنبش های روشن فکری افغانستان هم کم کم نفوذ کرده و یک آسیب بسیار جدی هست. من فکر میکنم که او کسایی که در کمیسیون ها گماشته میشه، اولا از نظر حکومت آدم هایی هستند که بیشتر میتونه در راستای منافع حکومت قدم برداره و من با این نکته موافق هستم که بسیاری از معاملاتی که صورت میگیره دقیقا در این کمیسیون ها هستند و این افراد با توجه به نگریشی که نسبت به اینا وجود داره سوی حکومت و با توجه به ضعف شخصیتی که وجود داره بسیار براحتی میتونن در راستای منافع حکومت برداره. یک نکته هست که من فکر میکنم اگر ما ساختار کلانی نظام سیاسی افغانستان مورد توجه قرار بدیم و حتی جنبش های روشن فکری افغانستان مطمح نظر قرار بدیم، همواره به عنوان یک آسیب بوده. ای که یک جریان قوی و تنومند روشن فکری بدور از تعلقات قومی و زبانی و مذهبی در کشور شکل نمیگیره، دقیقا همین نکته بوده که در واقع قدرت همواره شخصیت ها را مهار کرده، شکار کرده و تانسته این جنبش از درون دچار اضمحلال بسازه. یک واقعیت است که متاسفانه و سوگمندانه ما میتونیم در ساختارهای افغانستان مشاهده کنیم. در اکثریت موارد منافع شخصی ارجحیت دارد نسبت به منافع ملی و نسبت به منافع گروهی. ببینید حتی کسانی که پیشتر من اشاره کردم ممکن است در کنار جنبش های مختلف عدالت خواهی، روشن فکری و جنبش های ضد تبعیض قرار میگیرند، اینا در موارد زیادی هدفشان است که چگونه میتونه به قدرت دست پیدا بکنه. نمونه از رو ما میبینیم که ریزش ها و رویش هایی که در این جنبش ها شکل میگیره معطوفی به این هست که به منظور دستیابی به قدرت اینا میتونن
از این جنبش ها به عنوان ابزار چانه‌زنی استفاده بکنه. البته من اشاره کردم که این در کل موارد نمیتونه قابل تعمیم باشه، در حالی که فلسفه ایجاد جنبش ها دقیقا تغییر است، دقیقا تغییر بنیادی میباشه. ببینید به عنوان نمونه، جنبش عدالت خواهی در افغانستان بسیار دیرپا هست، همواره در برابر تبعیض، ستم، ناروایی شکل گرفته و مبارزات خود را ادامه داده. بنابراین اگر این جنبش تلاش میکنه، یعنی یا حلقه هایی در درون از جنبش که این را به عنوان ابزار چانه‌زنی برای معامله های سیاسی مطمح نظر قرار بده، مفهومش است که یک تبیین وارونه و انحرافی از اهداف این جنبش در واقع داره مورد توجه قرار میگیره. حالا مشخصا نمیره بیاریم بر کمیسیون ها، زمان کمیسیون ها خطیابی میکنه در اخیر روز معامله صورت میگیره یا خیر؟ من فکر میکنم که اصلا افرادی که گماشته میشه در این کمیسیون ها، اینا بیشتر در راستای منافع حاکمیت قدم برمیداره. به همین دلیل من با این نکته کاملا موافق هستم که در ارتباط با جنبش روشنایی، افرادی که گماشته شده اینا نمیتونه صلاحیت داشته باشه بر بررسی این قضیه. حتما با توجه به پیچیدگی های خاصی که در این فرایند وجود داره، مراجع بین المللی باید در نظارت بکنه و حتی عضویت داشته باشه، چون در تنها در این صورت است که قناعت مردم افغانستان، خانواده شهدا فراهم میشه و هم در واقع داوری های بگونه ذهنی که در حال حاضر وجود داره نسبت به حکومت که میخواد افکار عمومی را فریب بده، تشویش درش ایجاد بکنه، این داوری تا حدودی میتونه یک راه حل برش جستجو شوه. به همین دلیل است که من باورم است که حکومت افغانستان باید در این رویه در واقع انحرافی درش تغییر ساختاری به وجود بیاره، و اگر واقعا در راستای کشف حقایق می باشه، ای باید با یک فرایندهای کاملا شفاف و پاسخگو دنبال شود و در غیر از صورت قناعت مردم افغانستان فراهم نخواهد شد. مگر کشف حقیقت نهادهای مسئول نمیتواند حکومت افغانستان میاد کمیسیون های قطیاب می سازد؟ خب ببینید، اولین پرسش است که با وجود مراجع تأثیر گذار، بنابراین ما نمیتونیم بحث کمیسیون ها را در هر مورد توجه قرار بدیم. اما اگر شبهه ایجاد شود که این نهادها هم زیدخل است، به گونه پای خودشان ممکنه در این رویدادها دخیل باشه و وابسته به حکومت هست، پس ما میتونیم یک مرجع بی‌طرف را که در واقع او مرجع به گونه از سازوکارهای بین المللی حمایت بکنه، یا ای که او روندها را به گونه بی‌طرفانه و منصفانه مورد توجه قرار بده، ما میتونیم از او فرآیندها استفاده کنیم. با توجه به حضور جامعه بین المللی در افغانستان و تاثیرگذاری گسترده از اینا در ساختارهای نظام افغانستان، من فکر میکنم بسیار بجا خواهد بود که ما بعد از این تلاش بکنیم که البته با حفظ استقلال سیاسی و حاکمیت ملی افغانستان، افراد را از مراجع بین المللی داشته باشیم تا ای که واقعا این فرآیندها به گونه پیش برده شود که ذهنیت افکار عمومی قناعت بکنه و در نهایت حداقل این حکومت یک مشروعیت حداقلی را داشته باشه. در غیر از این صورت من پیشتر اشاره کردم که ممکنه پیامدهای بسیار سنگینی را برای آینده ثبات افغانستان در پی داشته باشه. تشکر خانم آزاد. بیم بر از این موضوع که در بعض موارد کمیسیون های خطیاب گزارش خود به حکومت افغانستان را کرده و در بعض موارد شریک ساخته با مردم افغانستان، کمیسیونی که یک تعداد از اشخاص مقصر شمارده و بالاخره مقصر عنوان کرده، برخورد حکومت افغانستان با اونها چگونه بوده؟ از مو کده من فکر نو مردم افغانستان قضاوت کنه بهتر خواهد بود و کسایی شما هم نماینده مردم افغانستان هستید. من میخوام بگم کسایی را که اینا گفتن و شما شاهد هستیم که هیچ اتفاق نفتیدن و شما ما شاهد از این نبودیم که حداقل کمیسیون ها یک کس را از کسایی که واقعا سلنگاری کردن، مثلا میایم در قضیه قندوز یا قضیه میدان وردک دور نمیریم، قضیه میدان وردک مثلا حتی کل دنیای را میفهمید که پیش از این قماندان امنیتی متهم بود که تا یک کس را یک از طالبای برجسته از موتر قماندان کشته بود. ما حداقل توقع داشتیم که نمی کمیسیون نمی قماندان را در پنجه قانون میسپارش بودیدن که قماندان امروز تمام چکرای کشورهای دیگر را میزنه و بسیار راحت هم هست و خودش نشان دهنده چیه. و یا میم در قضیه قندوز که واقعا یک فاجعه کلان بود، شما شاهد از این بودین که یکی از وظایف مجلس نمایندگان پارلمان افغانستان عمل کرد نظارت از عمل کرد حکومت است. فکر نمی کنید با توجه به حرفای شما اکنون
مجلس نمایندگان و در کل پارلمان افغانستان هم وظیفه خود به صورت درست انجام نداده. حکومت هر کاری کرد ولی شما نظارت درست نکردین. اما میخوایم اینو بگویم که پارلمان افغانستان چالش ها و مشکلات های خود داره. مشکلات اولش این است که حزبی نیست. وقتی که حزبی نباشه در دنیا دموکراسی بدون حزبی ناممکن هست. وقتی که 249 وکیل به 249 را روان هست، شما توقع نداشته باشید که از حکومت نظارت دقیق داشته باشه. این زمانی میتونه که شبکه حداقل ما سیستم حزبی را داشته باشیم که از فشار جدی وارد بکنه، به خاطر کرسی های خود حفظ بکنه و برای مردم پاسخگویی بیشتر داشته باشه. او را ما میتونیم که نظارت دقیق داشته باشیم و حتی امیال ما از عذابی داریم که نماینده هاشون هست در داخل پارلمان، ولی متاسفانه چون اینا ما نتونستیم که امی قانون انتخابات را تغییر بدیم یا حداقل سیستم حزبی را داخل بکنیم که حداقل بتونه نظارت دقیق بکنه و اینا کی نماندن. اینا اکثر اشخاص هایی هستند که واقعا نماندن چه در داخل پارلمان هم رقم که برادر ما پیشتر یاد کردن. اکثر کسا قدرت ها بیشتر دست جنایت های جنگی و چکدارای قومی هست. اینا بخوای نخوای همچین هم رقم که در دولت حاکم هست در پارلمان هم اکثر کرسی ها از اینا هست و شما توقع نداشته باشین که در پارلمان هم گل و گلزار هست. پارلمان هم نتونسته واقعا به وظیفه خود عمل بکنه یا حداقل به شکل درست نمایندگی بهتر بکنه یا حداقل بتونه دولت را به چالش بکشونه. ما فکر می‌کنم یکی از مشکلات عمدهش اینه بودی احزاب بوده و نتونستیم گروه های پارلمانی شکل بگیره و دوم سیستم از اینکه مافیایی و همچنین بیشتر وکیل ها از اینمی چکدارای قومی چون اینا هم پیسه پیشان هست و اینا هم میتونه در انتخابات ها هم بیشتر اینا مصرف کردن و بیشتر وکیل ها را اینا آوردن. شما توقع نداشته باشین که در اینجا هم گل و گلزار باشه. تشکر آقای خیبر. ایجاد کمیسیون های خطیاب در حکومت افغانستان متاسفانه به یک گرف مبدل شده، به یک عنعنه مبدل شده. حالا مردم افغانستان هم با توجه به حرفای آقای دکتر و خانم وکیل که گفتن اعتماد نمی کند بالای نتایج این کمیسیون های خطیاب، از دید شما چه زمان مردم می تواند بالای این کار کمیسیون های خطیاب اعتماد کند تا حقیقت ها واضح شود و کسانی که مقصر هستند اونا به پنجه قانون سپرده شوند؟ ما فکر میکنم که فقط یگانه راه حل اینمی است که ما بریم طرف قانونمند شدن ساختارها و این وقت میه که ما حکومت مشروع داشته باشیم. به کمال تاسف که در این یک حالت بحرانی نمیتونیم که گام های مثبت که امیدش داریم ما به جلو برداریم. برحالش یکی از مسائل ایجاد بحران در افغانستان، یکی از بسترهای که بستر مسائل ساخته پارلمان افغانستان است. با حفظ احترام با مقام وکیل صاحب، ما اکثریت قاطع میگم، اکثریت قاطع، این اکثریت قاطع وکلای پارلمان که هستن کسای بسیار وکلای پاک و با شرف و وطن پرستان داریم، شاید وکیل صاحب جز از اونها باشه، اما کسای هستن که اینا مستقیما در چور، در چپاول، در بدامنی، در نامنی ها، در قاچاق مواد مخدر، اما کسایی که پرینگ پرینگ گریان میکنند در پارلمان، ببینید که اونا اصلا قاچاقبر اونا هستند و در ناکام ساختن کمیسیون ها حتمی پارلمان افغانستان جز از بحران افغانستان هستند. بصراحت باید اینو بگویم، همیشه اینا کسایی هستند که بحرانزا بودن. ببینید در هر جای اینا حضور دارن، وکیل صاحب فلانی، وکیل صاحب فلانی، بازم با عفو احترام با وکیل صاحب، یعنی کل گیر نمیم، اکثریت قاطع اینا کسایی بودن که به وزیر داخله رای دادن. وزیر داخله را پرسان نکردن که تو دربی پانتون اگه خوندید نام یکم صنفی طبیعی به لحاظ خدا بفرمایید. اینا هم پارلمان جنایتکار بود که به یک آدم بی سواد آوردن در وزارت داخله. اینی پیامدش از بفرمایید. اینا را از یخنه کی میگیرن؟ ما توقع داشتیم که پارلمان افغانستان لواد در وهله اول بعد از انفجار که دنیای جنبش روشن شد، وزیر صاحب داخله را باید استعزام کردن. بدبختانه 101 وکیل نام چون پول گرفتن، چون پول توزیع شد در اوجه. یک آدم همه تو ببینید در طول 14 سال بی‌سوادترین مردم ها را که نه مسلکی بودن، نه مکتب خوانده بودن، نه املا داشتن، نه انشا داشتن، اون را آوردن به عنوان وزیر ها. کسای را از بیخ سنگر کشید، از کوه پایان کردن، نکتایی داد گردنش انداختن، به عنوان وزیر رای دادن. بازم به حفظ احترام کسایی که با وزیر صاحب امور داخله رای داده بودن، اونا نزد مردم افغانستان جنایتکار هستن، جنایتکار هستن، جنایتکار هستن. خیبر نمیخوام بس شخصی بزنیم چون نمایندشون اینجا نیستن. خانم وکیل، میپذیرین که در ناکام سازی کمیسیون های خطیاب نقش پارلمان اثرگذار است؟ ما نمیخوایم که پارلمان بگم، به خاطر از اینکه
وقتی که ما واقعا اعتراض داریم باید شخص نام ببریم، جرات پیدا بکنیم، چی رسانه ها چی اشخاصی که گپ میزنه. و اگر ما ببین مثلا اکثر کسا اینطور گپ میزنه که ما نمی پارلمان بخی لغو شه، ما فکر کنم نباید ما نهاد را لغو کنیم، ما باید اشخاصی را که واقعا مقصر هست و اشخاصی که از ادرس چکدارها یا بعضی از کشورها میایه، باید ما مشخص همین جرات پیدا بکنیم، ببین او را مشخص بکنیم. ما نمیتونیم پارلمان را برات بتیم، ما میتونیم بگیم که اشخاصی که در علاقات که درود شده تمام از اینا نقش داشته در تمام مسائل. و بدبختی افغانستان بیشتر دایی بوده که ما تکه نکردیم روی قانون سازی و نظام سازی یا دقل سیستم سازی، و بیشتر کوشش کردیم که کمیسیون ها را درست بکنیم و حتی خود برات بدیم یا کمیسیون ها را درست بکنیم، به خاطر از اینکه چه رقم جامعه بین الملل را ما فریب بتیم که پیسه از پیش از اونها بگیریم. و بدبختانه هیچ وقت فکر نکردیم که آینده اولاد ما چطور است. اگر ما امروز در اینجا میسازیم خانه خود را و این خانه ما یا این میراث ما برای اولادا و نسل بعدی ما میمانه، ای کاش افغانستان یک چنین رهبر می داشت که برای نسل بعدی و برای آینده های خود فکر میکردن. اگر همین طور چیز نبود، برادر عزیز ما که ما سخت احترام دارم اشاره نمیکرد که چرا رهبرای جنبش شهید نشد و اشخاص بیگناه. ما فکر نمیم که جوانای عزیز ما که دکتر بود، ماستر بود، تمامش رهبرای جنبش بود، کسایی که شهید شد همش اونها رهبر بودن. تشکر خانم آزاد. آقای نظری بسیار کوتاه بفرمایید، چه زمان اعتماد از دست رفته بالای کمیسیون‌های قطیاب دوباره برمیگردد؟ چون متاسفانه ایجاد کمیسیون‌ها در حکومت افغانستان و در نظام افغانستان به یک عرف مبدل شده. زمانی که دو تا شاخصه از سوی حکومت در کمیسیون‌ها مورد توجه قرار بگیرد. کدام؟ یک، ای که جنبه سیاسی غالب نباشه بر جنبه حقوقی این قضیه. دومی که افراد تخصصی و علمی در کمیسیون‌ها گماشته شود، نه یک فردی که با مبانی حقوق جزا و جرم شناسی هیچ آشنایی